بسته موتور رو سوزوندی، پیاده شو. ما امروز اینجاییم که یه کاری بکنیم که تا الان هیچ کس نکرده. قراره که براتون 10 تا ماشین لاکچری رو صدا اگزوزاشون رو تست کنیم و براتون امتیاز بندی کنیم. اگزوز، موتور، ساوندچک کامل، فراری، لامبورگینی، بوگاتی، حتی استون مارتین، مرسدس بنز. مهران این میکروفون نیستش رو گذاشته جلو دهنم. این صدا سنجه. امروز به بچه‌ها توضیح میدیم که این چیه. بریم برای اولین ماشین مورد علاقه من. بیا با لامبورگینی شروع کنیم. لامبورگینی، آونتادور و هوراکان. کدوم آونتادور؟ همون که سقف نداره. چه رنگی میخوای آخه؟ رنگشو بهم بگو. من همه مشکی و رنگشو دارم. مشکی و زرد. Let's go. خب آقا بریم برای اولین ماشین. Let's go. امید حالتو میذارم رو کورس. خب بذار رو اسپورت. کورس خب بلندتره. نه اسپورت بلندتره. اوکی بچا رو حالت اسپورت. Let's go. اوه یکی دیگه. خیلی حال میده. اوکی. چند بود؟ بیا که ببینی. ببین درشو ببند، از روش پیاده شو. بعد امید من 105 کیلو ما. چه ایده بدی بود این ویدیو رو بگیریم. واقعا انجام داد. خودش گفت. دیدی الان بیلیونری پیاده شدی هست. جدی این بیلیونری از آخر یکم از آخر. ببین رکورد اول 121 ممیز 121 دسیبل. هرچی از 100 به بالا معمولا تو آلمان هم پلیس گیر میده. آره ولی این ماشین چون که فابریک اگزوزه شرکتی گیر نمیدن بلا استثنا. امید 121 ماشین اول لامبورگینی هوراکان 610 اسب بخار 121 دسیبل. از 1 تا 10 بهش شم میدی الان. حالا میبینیم دیگه بالاخره از آخر میبینیم ماشین از 1 تا 10 چندم میشه. قراره 10 تا ماشین تست کنیم. بریم سراغ رقیبش. بریم سراغ یه فراری 812 12 سیلندر. بچه‌ها من میشینم پشت ماشین. امید من میشم چون خیلی کار سختیه. آره میدونم. نه اصلا بشین حالشو ببر. من بدم میاد. تو میدونی من ماشین برقی سوار میشم واسه اینه که اگزوز نداره بهتره برام. من اصلا میدونم. اصلا اگزوز واسه چیه. آقا بریم برای فراری ما 800 اسب بخار 12 سیلندر. امید جان آماده ای؟ آماده. ماشین رو حالت اسپورت. دوباره اوکی امید رفتم رو ریس. بسته موتور رو سوزوندی، پیاده شو. خیلی حال داد. می‌خواستم دوباره دیگه هم بزنم. حدس بزن. کمتر یا بیشتر؟ بیشتر. 122 خوردی. دیده بودم بچه تقلبی کردم خدایی. 122.7 یعنی حتی از لامبورگینی بلندتر بود. اصلا بهش نمیومد. آره یعنی ما یه شماره 1 جدید داریم تو جدولمون. اوکی. 10 تا ماشین ما داریم. بچه‌ها شما حدس بزنین که از آخر کدوم ماشین میبره. حتی الان تو کامنت ها بنویسین که کدوم ماشین شما دلتون می‌خواست ما امروز تست بکنیم. ببین من همین الان بهت میگم آونتادور میبره. ما 16 سیلندر هم داریم امروزا. ما هنوز ماشین 16 سیلندر داریم. بوگاتی هم هست. به نظر من الان یکم از ایتالیا بریم بیرون. بریم آونتادور رو بریم. حالا آونتادور رو میبرمت. بریم سراغ مکلارن. ببین ما اینجا مکلارن 765 داریم. 8 سیلندر 4 لیتر 765 اسب بخار. نگاه کنیم بچه‌ها مهران که سوار میشه اگزوز ماشین فقط کجاست؟ اگزوز این ماشین بالاست و 4 تا اگزوز ما داریم. تو فورتنایت من اسکینشو دارم. نگاه کن اگزوزش تیتانیومه می‌بینی؟ خیلی خوشگله. امید ولی خداییش مثلا احساس چوسی به آدم دست نمیده در از بالا باز میشه. من عادت کردم دیگه نه زیاد. ارزش ماشین 500,000 یورو. بچا ماشینی که 500,000 یورو پولشه. بریم که سر اگزوزش به قیمتش میارزه یا نه. امید فقط من جا ندارم بشینم. با سنم خداییش جا نمیشه. چوسی میخوای بیای که در ماشین به بالا باز میشه خودت هم بعد جات بشه تو ماشین. آماده ای؟ آماده. اینم صداش بلنده خداییش. همین الان بچا میفهمین صدای ماشینا. تنظیماتو به مهران بگم. اسپورتش اینه؟ اکتیو چک. اون اس بودا. اشکال نداره. واه کیلومترش اومد چه جالب. بیشتر از 4 گاز نمیخوره. اوکی بسته. رو اسیم الان. بسته آقا بسته. مهران ماشین بعدیو من گاز میدم. دیگه نمیذارم بری پشت فرمون. بهت میگم بسته نمی‌کنی، استاپ نمی‌کنی. اینقدر گاز دادم که تخت این چرا داره دود میکنه؟ حدس بزنم. کمتر یا بیشتر؟ من میگم کمتر. چقدر کمتر؟ شاید 5 دسیبل. فیکس 114. مکلارن 765 114 دسیبل. رتبه سوم ماشین 500,000 یورویی تا الان بدترین صدای اگزوز داشت. البته بدترین که نه کمترین. امید جان الان بریم سراغ آونتادور. قبل اینکه بریم سراغ آونتادور بریم
اینجا. بریم سراغ یه ماشینی که بچه‌ها فکر نمی‌کنن انقدر بلند باشه. یه ثانیه وایسا. بلک فرایدی بعدی چقدر تخفیف میزنید؟ من یه دونه می‌خوام. واسه شما؟ آره خوش. 1.5%. قیمت خرید میشه 1.5% یا تخفیف؟ نه تخفیف. ولمون کن. مهران جان ما میریم سراغ آستن مارتین DBS. آستون مارتین DBS. DBS ولانته. این گری. امید اینو دیگه توش جا میشم. بذار اینو منم استارتشو بزنم. اوه وایسا. اوه جا نمیشیم. واقعا دلم نمیاد. اینجا یه GTR رودستر داریم رنگ سولار بیم و واقعا فاصلش خیلی کمه. ولی اوکی واسه بچه‌ها این کارو می‌کنیم. من آروم گاز میدم. قول میدی آروم گاز بدی؟ نه خدا رو شکر من توی ماشین جا میشم. ولی واسه داخلش هم چقدر خفنه. خیلی باحاله. به داش مهرانتون میاد. وای وای وای. بخند یه بار جان من. الان واقعا دیگه خندم در نمیاد خنده تو رو شنیدم. آقا آماده ای امید جان؟ لیتس آماده. گو. نمیخوای بری پشت نه ماشین؟ اول میخوام یکم حواسم بهت باشه. رو اس بعد میذارم دی گاز میدم. آها باشه همین کارو بکن. میریم برای تستش که دکمه استارتش رو سقفم نیست اینجام نیست. امید یادم رفت دکمه استارتش. وسط. اینجاست. خب لیتس گو. بریم برای استارت آستون مارتین DBS. خب بریم رو حالت اس. لیتس گو. وای ایران استاپ. چه صدایی می اومد. چه گندی زدی آقا بهت گفتم باید حواسمون باشه. کی اینجا ریده؟ تو ریدی. 125 دسیبل هم الان دیدم. 125 بگیر. بچه‌ها نگاه کنید. من هیچ وقت خیط نکنید. نگید که همیشه کثیف میکنه. ببین ما تمیزم میکنیم اینجا. آره همینطور بمالون به ماشین. همینطوری پخشش کن. داخلش هم برای تمیز کردم. بچه‌ها شما خودتون نظرتون رو بنویسین از این کاری که الان کرد. بابا داخلش هم تمیز کردم. لکه بود. آره میدونم. شربش کردی ها. بیا تموم شد. 125/5 یعنی بلندتر از لامبورگینی بلندتر از فراری. من الان گفتم حد اکثر میره 85 عدد مورد. خیلی اینو فکر میکنن خب استون مارتین این ماشین سلطنتی انگلیسی سر و صداش یکم کمتره. آره، ولی دیدی فکرش نمی‌کردم. 125/5 عالی بود اصلا عالی بود. ولی یه چیزی بهت بگم ببین بین صدای این درسته که 4 دسیبل از لامبورگینی بیشتر بود ولی لامبورگینی خشن‌تر بود. خیلی باحال‌تر بود. این خشن‌تر این بود. خیلی خشن‌تر بود. من هر چی میگم تو از زایم کنی نه مثلا نمیگفتی الان. بچه‌ها شما نظرتون رو بگین. اصلا نه حرف من نه حرف تو. حرف بچه‌ها. شما تو کامنت ها نظرتون رو بدین. لامبورگینی یا استون مارتین در حال حاضر. استون مارتین. کمپین حمایت از لامبورگینی اینجا کامنت مارتین. استون مارتین. همینجا استون مارتین. مهران شکوندیش. جدی سفته. بچه‌ها تست بعدی یه اسب بخار 105 کیلو. مهران جان بیا. چی؟ نوبت خودته. برای من نمیتونه. برای من میره 200 دسیبل. بیا بفرمایید. یه اسب بخار 105 کیلو وزن. 4 کیلو کم کرد. 101 کیلو. بیا بفرمایید. اگه مهران ماشین بود صداش این بود. 60. مهران چندم الان تو جدولمون ادیتور لطفا. اشتباهه. بذار من با یه جای دیگه هم بیشتر صدا در میارم. بعد بذارش پایین. یه ثانیه. بریم برام. اوکی آقا اینو ما داشتیم. آونتادور این آقا این هوراکانه. خواستم تست کنم. میدونسته خواست منو تست بکنه. آره می‌خواستم تستش کنم. بریم واسه ماشین بعدی لامبورگینی آونتادور اولتیمه. ببین کروک نداری؟ ببخشید مهران شرمنده کروکو فروختیم در حال حاضر. کروک من یه چیزی که دارم یه ماشین لامبورگینی آونتادور 1 از 350 یه آونتادور معمولی نیستش آونتادور اولتیمه هستش 780 اسب بخار مهران جان 6.5 لیتر حجم موتور. میدونی من چی دارم؟ 12 سیلندر تسلا داری دیگه؟ نه یه قلب بزرگ ولی شکسته. این الان باید آبرو ماشینای ایتالیایی دوباره به دست بیاره. ببین اینقدر گاز میدم که این رنگش این آبیه این میشه چون که در حال حاضر انگلیس اوله. در حال حاضر انگلیس اوله. آلمان هم تست نکردیم البته. ولی در حال حاضر انگلیس اوله. خب من این دستگاه رو تنظیم میکنم. آقا اینم از سوئیچش رو دقیقه بهم نشون بده. کلم میخوره به سقف. آره درست همون چیزی که من حدس می‌زدم داره ماشین. اوه اگزوزش اورجینال اگزوز؟ اوریجینال فابریک کارخونه است. با این کنترل با این ریموت میتونید دریچه اگزوز رو باز بکنید. آقا لیتس گو. من خیلی کنترل میدم که این ماشین رکورد میزنه یا نه. اول ماشین رو روشنش کنیم.
صدات اصلا نمیومد. مهران دهنش کفش وای پارمون کردی ها. چیز این فکر بگم؟ کنم گوشام پاره شده. منم همچنین. نه تو باید وایسی اینجا من همین کارو با تو بکنم. ببین من داخل ماشین نه من دوباره با اجازه اول بچه‌ها 131.4 ببین ماشینو استارت که زدی جوگیر درجا پرید رو 125 تازه رو اسپورت نبود، رو اسپورت نه، رو استاندارد بود. با استارت این ماشین کاری میکنه. من خودت باید این تجربه رو بکنی که ولی واسه بچه‌ها نه خود من میخوام الان یه چیز نه وایس میخوام این تجربه رو بکنی و به بچه‌ها توضیح بدی. باش یه لحظه میشه من برم؟ من نزدیک نمیام چون واقعا گوشم اصلا انگار پردهش پاره شد. بچه‌ها من داخل ماشین استارتو که زدم دیگه صدام نمیومد، حرف نزد صدا خودم نمیشنیدم. حالا حرفتو بزن مهران. اولین ماشینیه که تو کل زندگیم، یعنی بدون شوخی، گوشم لرزید و درد اومد. این حسو آخرین بار نمیدونم، فکر کنم تو آمادگی دفاعی تو ایران رفته بودیم با کلاش تیر بزنیم، تفنگ بغل گوشم بود، گوشم لرزید. مثلا پرده گوشم فکر کنم پاره شد. همون میلرزید. یعنی به این 5 دسیبل اینقدر تفاوت داشت. خیلی هم خشن. اصلا این ماشین واسه خدایش اینو ببین. امید جان ارزش ماشین 50000 تا رفت بالا. بوس مهران اینجاست. 50000 تا ارزش رفت بالا. حالشو ببین. پایین منظورت پایین. نه بالا. منظورت بالا. نه تنها چیزی که بی ارزش میشه و میره بالا تومنه. متاسفانه البته متاسفانه این ماشین واقعا یعنی آبروی ایتالیا رو حفظ کرد و ایتالیا برگشت به پوزیشن 1. این ماشین داره تو جدولمون شماره 1 با کلی فاصله البته 131.4 این چی بود؟ این چه هیولایی بود؟ ببین از بالای 110 115 دسیبل ببین هر دسیبل تاثیر داره. مثلا 5 دسیبل پایینتر اصلا تاثیر رو پرده گوش ما نداشت. این واقعا خیلی خشن بود. یعنی واقعا هم طوری بود که واسه گوش آدم خطرناکه. یعنی پشت این ماشین وایس مثلا بچه پشت این ماشین وایس باباش مثلا گاز بده، یعنی واقعا دیگه اصلا نه تنها پرده گوشم، پرده یه جای دیگه من پاره شد. اون پاره بود آقا، اون پاره بود از اول، اون فابریک پاره بود. بریم سراغ ماشین بعدی. ماشین بعدی ما مرسدس بنز S500 خوشگل. مهران جان S500 نه S63 حتی AMG یعنی آپگرید. 500 و 63 موتورشون بیسشون یکیه ولی 63 ها تو AMG یعنی تو فابریک AMG تو آفالترباخ آلمان آپگرید میشن دوباره. یعنی این ماشین حتی از S500 هم خفن‌تره. دقیقاً. 585 اسب بخار و بریم واسه تست ماشین. امید یه سوال ازت دارم، به نظرتون ماشین بعدی من بچا شما تو کامنت ها بنویسید بعد از تسلا این هم باشه؟ چرا باید باشه. کوچیکه آخه. دست کم همین باید باشه. آخه یه مشکلی که هست، من الان درخت بریدم تو خونه می‌خواستم بذارم، کجا بذارم؟ جا نیست. نه دیگه، اینا داشته باشه کسی دیگه درخت واسط میبره. دیدی؟ اصلا درخت خودشو میبره. خیلی سنگین بود واقعا. بچه‌ها بریم برای تست. دستگاهمون کو؟ مارتین. جای بوده حتما. بذار اول جا میشم. امید دارم به امین میگم امید گیت شدم بچه‌ها بعد از اون لامبو. تو گیت شدی؟ من چی بگم؟ هر ماشینی که تو استارت زدی من عقبش ایستاده بودم اما من پشتش بودم نه تو. امید چه صندلی نرمی داره خودش. خیلی صندلیش باحاله. اینطوری زشته. اگزوزاش خیلی پایینن. برو. اوکی بسه. امید این ماشین آبروی بنز برد به نظر من. حدس بزن. من میگم 83. بچه‌ها شما حدس بزنید. من میگم 86. 117 ممیز 8. اصلا به گوش نمیومد. چرا عقبش میومد. عقبش که وای میسی متوجه. 117 AMG 500 نیست. 500 بود اصلا صداش در نمیومد ولی چون که AMG اوکی صداش. هنوز پرچم آلمان اینی پایینه. نه از 6 ششمی شد به نظر. نه این از 6 ششمی نشد. ببین یه ماشینی که از این ضعیف‌تر بود مکلارن 765. ببین یه کاری کنیم. بریم اون یکی نمایشگاه مکلارن 765 آبروی مکلارن رو برد. بریم یه سنا تست. یه سنا داریم هنوز. یه سنا. ماشین بعدی عادی A8. ببین ماشینی که تو ایران خیلی تر. آر. نه آره. نه آ نه ای. آر. حواسم نبود. بگو آر. بچه‌ها ماشین بعدی ماشین R8 خب. البته R8 معمولی هم نیست. R8 گسیلنده. نه همش آره درسته. ولی این R8 GT 1 از 333. 1 از 300
یکی از 333 این آخرین سری R8 اوکی. قبل اینکه دیگه عادی این ماشینو استاپ کرده و به چرا؟ خدا اینا دیگه تموم شد نسل. الو حاجی مگه من نگفتم استاپ نکنید؟ فروشش خوب بود که. ای بابا اینا به من اطلاع حالا نمیدن. گوشیش این شکلی ها داره حرف میزنه. نه همین الان قطع کرد. آها. همین الان قطع کرد. آقای کوفی از دبی زنگ زدن گفتن اون برجی که خریدی رو میاد امضا کنید. به رئیس شرکت بود 100 بار گفتم وسط ویدیو من زنگ نزن، اون برج برای خودشون مهم نیست. بعد بگو رو سرش بازرین بزنه. به موتور این آقا. ماشین موتور لامبورگینی هوراکان هم هست. 10 سیلندر 5.2 لیتر. اوکی خیلی برای من جالبه. موتور ماشین لامبورگینی هوراکان که الان روی عادیه. ببینیم که عادی با اون موتور چیکار کرده. در اصل موتور عادیه که رو هوراکان نصب شده، که رو لامبورگینی نصب شده. بریم واسه راست تست. میگی؟ پس من برعکس گفتم. لامبورگینی یه عادی، یه موتور از عادی صاحب نخره. لامبورگینی کیه؟ فولکس واگنه. کی جزء فولکس واگنه؟ عادی. من همینجا مگه نگفتم یادآوری کن من اینو فروخته بودم شرکتو. اصلا حواسم نبود. آره، یه چک یادم. داشتم پاس میدونم. نمیشد. به انزو گفته به بودم. انزو گفتی؟ آره به انزو یادش نوام بود. آره حتما. بریم برای تست این ماشین. اینم کوچیکه. اینم تمام ماشینا کوچیکن. یا من بزرگم. اینو راست میگی. 20 کیلو بعد کم کنم. بچه‌ها من فکر می‌کنم مهران باسن ترکونده. امید واقعا جا نمیشم این تو. به زور جا شدم. الان پام جا نمیشه. آره بمالون کفشت. تمیز کردم دیگه. واه اینم خفنه. اوکی. امید جان حدس بزنم. مهران حدس بزن. داره مهران ماشین تمیز میکنن. آخش از بس کفشم به همه جا میخوره. تقصیر ماشینامه ببخشید. آره خیلی کوچیک نه ساختم. واقعا تقصیر ماشینامه. یه ثانیه واسه عزیزم مگه من نگفتم یه سایز بزرگتر بفروشین؟ چی همه تک سایزن؟ ای بابا. اوکی کن دیگه خط تولیدو. خدافظ. کار دارم. خدافظ. حدس بزنم. من میگم 116. نه چند؟ 120 ممیز 4. واه اصلا بهش نمیومد. ولی گاز که میدادی خشن نبود مثل لامبو. انقدر دود اگزوز و اینا دیگه آدم داره. بریم بیرون. یه هوا بخوریم بریم تونیکی شوروم. خب آقا عادی R8 ما هم 120 دسیبل داشت. بریم سراغ ماشین بعدی. خب آقا ما اومدیم شوروم اصلی و امید جان مکلارن سنا پشت سرمونه. یه دقیقاً. بوگاتی هم داریم. آماده. ولی قبلش بریم سراغ مرسدس بنز SL 65 ببینیم که این مرسدس بنز میتونه آبرو اس 500 رو بخره. 3 تا قهرمان از 3 تا کشور داریم. آره. یه بنز SL 65 بریم سراغ آلمانی. مکلارن سنا انگلیس و از آخر بوگاتی شیرون 16 سیلندر فرانسوی. واو. هنوز ماشین فرانسوی نداشتیم امروز تو تستمون. میدونستی خیلی‌ها فکر میکنن که بوگاتی یه برند ایتالیاییه من که هم بوگاتی فکر رو می‌کردم. چون که سازنده بوگاتی اتور بوگاتی ایتالیایی بود که البته تو فرانسه زندگی می‌کرد آره. و به خاطر همین برندش فرانسویه اسمش ایتالیاییه. ببین غوله بوگاتی تو ماشینا غوله اصلا ما خفن‌تر به نظر من نداریم. بدون معطلی بریم سراغ ماشین آلمانی. با آلمانی شروع کنیم. SL 65 630 اسب بخار 12 سیلندر مهران 12 سیلندر 6.5 لیتر به حجم نظر موتور. تو آبروی اس 500 رو میتونه بخره یا نه؟ تازه اس 500 اس 65 باید بخره الان. باید بخره. اگه البته نخرید آبرو میدونستی که مرسدس ماشینای میره. 8 سیلندر بعضی وقتا صداشون بیشتر از ماشینای 12 سیلندر. میدونستی اینو؟ نه. الان میدونی. امید جان بریم برای تستش. آقا لیتس گو بریم ببینیم که این ماشین چطوره. به به بچه‌ها ماشین یه ذره قدیمیه جوری که من حدس میزنم و واسه همین کلیدش هم اینجوریه. لیتس گو. چرخونش ببین تو صداش باحاله رو اسپورت پلاس هم هست. آماده گاز هستی؟ بریم. یه واو بچه گاز که میدم یه سمت ماشین بلند میشه. خیلی خفنه ولی مطمئنم این دوتا خیلی خفن ترن. حدس بزن. من میگم 119 چون حدس میزنم از اسپونسره 111 ممیز 3. یعنی آبرو مرسدس بنز رفت. واقعا. آبرو آلمان رفت. یه پورش هم تست کنیم. پورش صداش در نمیاد. بنز، آدی، پورش اینا اکثر ماشینایی نیستن که تو حالت ثابت اگزوزشون خیلی سر و صدا بکنه. اوکی پس اونجا دیگه لامبورگینی برنده شده تا الان. بریم واسه دو تا قولای ویدیو. مکلارن سنا و از آخر بوگاتی شیرون. اگه الان مکلارن سنا خب صداش کمتر از 114 باشه آبرو مکلارن میره. بریم. به نظر من اصلا دیگه آبرو مکلارن میره. بریم که ببینیم. خودت سوارش میشی؟ میتونی؟ معلومه دیگه. امید بفرما. جان دیگه بچا کلیدش شاید عجیبه. اگزوز ماشینو بیا ببین. کلیدش عجیب تره. اگزوزشو من دیدم 4 تاست دیگه. نه 3 تا. این اسکینشو دارم تو فورتنایت 2800 وی باکس پول دادم بابت این اسکین. به خدا اینو دارم پورش 911 لامبورگینی همه رو دارم. عالی. ببین من میگم این میره رو 125 دسیبل بهت قول میدم. البته اگه بدونم درش چطوری باز میشه. البته اگه بتونی استارتش بزنی. این اصلا اوناست که فرمون باید ببرم دیگه. نه ولی استارت میخوره. من خوراکمه. من جا نمیشم این تو. امید به خودت تست کن اینو. من جا نمیشم. پس بیا. خب بچه‌ها ببینید این صندلیاش چقدر
کوچیکن. خش بچه‌ها 1,300,000 تاست. به خدا اینو یه خط بیفته. دو تا کلیه دارم، همون یکیشو بعد اینجا بذارم برم دیگه. استارت ماشین این بالاست تو سقفه. این ما باید اینجا رو الان بزنیم اینجا. اینم از اگزوزاش 3 تا اینجا داره. خوبه، کیفیتش خوبه. بریم واسه استارت. بچه‌ها تا الان که زیاد خوب نیست. اوکی. دم مکلارن گم آبرو خودشو خرید. این قبلی خیلی بد بود 765 ولی خیلی ماشین خفنی. ولی به نظر من خیلی دیزاینش یه جوری اصلا انگار ماشین خیابون نیست، انگار برای پیسته. امید جان حدس بزن چند بود؟ 115 115 بالاتره 117 نه 121 و 8 121.8 واسه ماشین اینطوری بد نیست. می‌دونید چرا؟ چون که حتما گرونترین ماشین نباید بلندترین ماشین باشه. آره، سر صدا یکم به شو آف هم هست و مکلارن درسته. سنا ماشین شو آف نیستش. مکلارن سنا ماشین خیلی خیلی حرفه‌ایه که واسه سواری تو پیست و ایناست. و خیلی‌ها میگن که این ماشین مثلا خداست تو پیست. بریم سراغ غول مرحله آخر. بیا با هم استارت بزنیم. واقعا بریم. من عاشق این لوگو هم. ببین این دیگه اصلا گوینده همه چیز هست. آها یکم احترام بذار واسه ماشین که میری سراغش. یهو نرو سر لوگوش و رینگش و اینا. خب یکم بیا جلوش، یکم وایب ماشین رو بگیر اول. خب دیگه بیام بکنم تو ولی حیف از ماشین واقعا. یعنی واقعا ارزش این ماشین از این انسان بیشتره. از من بیشتره. نه به هیچ عنوان. چرا مکس کردی گفتی نه؟ کوتاه مکس کردم. چند میلیون اصلا به قیمتش نیست. ببین. نه بگو چند میلیون. نه 16 سیلندر 8 لیتر حجم موتور 1500 اسب بخار 16 این موتور این ماشین. ببین عقب ماشین نوشته W16. آره. خب دو تا موتور V 8 سیلندر که به هم وصل میشن. بعد اسب بخارش هم اونجا یعنی نوشته. مثلا خیلی باحاله. لامبورگینی اوروس که این موتور آره. 8 سیلندر داره، دو تا موتور لامبورگینی اوروس V8 رو میگیرن میچسبونن به هم که میشه W16 1500 اسب بخار. ببین اگزوزاشو 4 تا دونه اگزوز داره. ماشین 4 تا توربو داره. 4 تا توربو. 4 تا توربو داره. امید هر چقدر تو داری بیشتر میگی من دارم بیشتر میرم تو. من دارم بعد فکر کنم اینا رو تجزیه کنم تو مغزم. ما خب چند روز پیش واسه اولین بار اومدیم ماشین رو تست کردیم و بردیمش تو اتوبان. یادت چه روزی بود؟ ما دیگه خفن تر از بوگاتی که نداریم. یعنی واسه من تست نگاه اگزوز کن. بوگاتی. من مثلا الان لافراری هم تو شوروم دارم ولی من 3 تا لافراری رو با یه بوگاتی عوض نمی‌کنم. واسه من واقعا بهترین ماشینه. من واقعا عاشق بوگاتی شیرون هستم. منم عاشق شیرونم ولی ببین نمیدونم چی بگم. میشه من استارت بزنم؟ حتما. جدی؟ بفرمایید. بچه‌ها نگاه کنید هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم یه روزی یکی در اینجوری برام باز کنه. جدی کنم اون موکتاش روشنن، کفشامونو بعد در بیاریم. نه خب خاموشش می‌کنم. مشکلی نیست. کلیدو از اینجا ما برداریم. معمولا بعد با دستکش برداشت اینا. اینجوری بعد تو دست گرفت. می‌دونی شاید با احترام دارم رفتار می‌کنم. اینطوری خوبه. دوست داری اینجوری؟ آره. مرسی که درو باز کردی. واقعا خجالت زدم کردی. واقعا درم باز کرد. بچه‌ها من این کفشو فقط 2 جا درآوردم. یکیش تو مسجد بود، دومی تو بوگاتی. جا سومشو نمیخوام بگم. امید جان چقدر اینجا سفیده. میگم بچه خودتون روشن همش چرم سفیده تو ماشین. آره ولی خب مثلا تنه درختنا توش جا میشه مثلا آدم بخره اینو بنزی دور نمیشه نه. خب ول کنیم این بحثا رو بکنیم. آماده شیم واسه آخرین ماشین. تا اینجا شماره 1 تو جدولمون ایتالیاست با لامبورگینی. آقا مگه در نیسان اینطوری میبندیش؟ آروم بستم خودش اینجوری بسته شد. نگاه کن. یعنی یه چک میزد تو صورته. من اینقدر الان زجر نمیکشیدم که این درو اینقدر محکم بست. استارتش یادم رفته کجاست. امید این ماشین استارت نداره این خرابه. نه رو فرمونه پیدا کردم. امید جان هر وقت آماده بودی بگو. دارم آماده میشم. این الان که ماشین استارت خورده انقدر تراکتوره. یعنی اصلا انقدر جت هواپیما فقط سر و صدا داره. گرم و داره میشه. چشام امید برم. چشامو دارن میسوزن. ما بریم. گاز میدم انگار داره کامیون تکون میخوره. بسه. بچه‌ها نگاه کنید خودش. بسه. اینقدر این ماشین ویبراسیون داره که اصلا انگار یه کامیون داره تکون میخوره. ببین یه چیز بهت بگم از لحاظ اباحتی بخوایم حساب کنیم خداییش من به این ماشین 20 از 10 میدم. یعنی حتی 10 تا بیشتر. آره
به پایم پیر بشید. مرسی خواهش ان شاء الله. می‌کنم. ولی اتفاقا نه یه کسی رو نمیخوای مثلا با این بیاد برسونتت این ور اون ور؟ نه واسه رسوندن خدا. خب یه ماشین دیگه دارم. پولم میدم بهت. نه با اون یکی ماشین اوکی. خب یکی- حدس بزن. من ندیدم، به خدا ندیدم چند بود، ولی اینقدر اباحت داشت، اینقدر قدرت داشت. من حدسم رو 128. تو چی میگی؟ 110. باور نمیکنم. 110. باور نمیکنم. باور نمیکنم. بذار بهت توضیح بدم. خب یک اصلا خود صاحبای بوگاتی، خود مدیرای بوگاتی تو تبلیغاتشون حتی یه حرف میزنن. کسی که ماشین بلند میخواد بره لامبورگینی بخره. این چت سنگین بوده. یعنی میگن ما ماشینمون واسه شو آف نیست. ما ماشینمون اباحت داره، ما ماشین شخصیت داره. ما لامبورگینی نیستیم. خب ما لولمون اصلا یه چیز دیگه است. این ماشین تو اتوبان یا تو پیست لامبورگینی رو میخوره. هر ماشینی رو تو اتوبان واقعا نابود سریع‌ترین میکنه. ماشین خب دنیاست. اصلا یه چیز دیگه است. تو اتوبان که ما تستش میکنیم یهو گاز میدی اصلا یه چیز دیگه است. مثلا آره. لامبورگینی که دیگه مثلا رو 350 همون لامبورگینی که امتحانش کردیم رو 350 قفله. این تازه رو 350 مثلا 70% قدرتش رو داره نشون میده این ماشین و از 350 به بالا میگه آقا حالا گاز بده. و این فرق بین لامبورگینی و بوگاتی و ایناست. من میگم حتما گرونترین ماشین نباید بلندترین ماشین باشه. مثلا ما الان میتونیم بیایم اگزوز ماشین رو دستکاریش بکنیم که سر آره. صداش بیشتر بشه. ولی به ابهتش نمیاد، بهش نمیخوره. دقیقاً. ولی چیز بهت بگم، بازم اون 16 سیلندر حس میشد واقعا انگار کامیونه. دقیقاً اصلا این واقعاً چیز این دیگه است. کامیونه. سر صدایی که اصلا داری تو ویبره ماشین میکنه. ویبره میکنه، بعد تو اتوبان صدای توربوها میاد، با موتور همکاری میکنن و خیلی واسه من اصلا خفن. یه ارکستر میشه میدونی. بچا اولین ماشین مورد علاقه من بود، لامبورگینی آونتادور. دقیقاً. واقعا ماشین مورد علاقه منه. 131 ممیز 4 لامبورگینی آونتادور اولتیمه اول شد. یعنی پرچم ایتالیا بالای واه، بالاست تو این ایتالیانو. ساوندترک. ولی چیزی که من فکر نمی‌کردم که دوم و سوم چی بشن، دو تا ماشین انگلیسی. واقعا من اینو واقعا فکرش دومی نمی‌کردم. آستون مارتین بود. آستون مارتین دی بی اس DBS. که هیچ کس روش حساب نمی‌کرد. یعنی اگه می‌خواستی شرط ببندی واقعا هیچ کس فکر نمی‌کنه رو آستون مارتین دی بی اس شرط می‌بست. درسته؟ و سومین ماشین مکلارن سنا. مکلارن سنا. دم مکلارن سنا گرم که اصلا پرچم مکلارن رو برد دقیقاً. بالا. آقا این بود از ویدیو امروز. امید جان و یادتون نره تو هم تو این تست بودی ها. من آخر شدم. بچه‌ها حتما یادتون نره کانال ما رو سابسکرایب کنید و عشق من رو اشتباهی کامنت هم برامون بذارید. کلمه لامبورگینی آونتادور بیاد بالای بالا. مگه ما نگفتیم استون مارتین؟ من نه گفتم اون تو دی بی اس. گفتی، اونو تو آره. گفتی. استون بچه‌ها مارتین. آونتادور باید بیاد استون بالا، مارتین. پرچمدار. استون مارتین. تا یه ویدیو دیگه بالا. بای بای. خب آقا ما اومدیم شورومه. آره ببخشید نه اومدم تو. خب آقا ما نمی‌خواستم اومدیم بیام تو حرفت. خب آقا نه، ما واقعاً اومدیم یه خط می‌نازم رو لافه.